خانم کجا داری میری؟ بیا بچه تو بگیر داره گریه میکنه. صبر کن خانم. هی آقا با شما. ببینین بچه رو ول کرد و رفت. برین کنار برو سمی جناب سرکرد این پسرم سمیه. سمی پسر قشنگم، پسر عزیزم. وای پسر عزیزم، خدایا شکر. سمی خدایا 1000 بار شکرت، خدایا شکر گذارتم. این پسر منه، پسر عزیزم.